این هات چاکلت یا شکلات داغ اصلاً قابل مقایسه با نمونه کافی شاپی نیست. چرا؟ چون هم ارزونتر در میاد، هم خوشمزه تر و بصرفه تره. یک قاشق غذاخوری نشاسته ذرت رو که سفید رنگه با پودر کاکائو علک کنید، شکر به اندازه دلخواه بریزید و مخلوط کنید. 2 لیوان شیر بهش اضافه کنید. مخلوط کنید و 10 دقیقه با حرارت کم بذارید بپزه. نیازی به جوشیدن نیست. بعد نمک و کمی وانیل و شکلات تخته‌ای و دست آخر هم خامه به دلخواه اضافه کنید و حرارت رو خاموش کنید. الان شما 3 فنجون پر هات چاکلت درست کردید. برو حالشو ببر.